یا که تو فقط هم خیلی بلوگر است که تو گوشات هم خیلی صرفا گوشک از اینکه من دودگی هم مبادا فریم نکرده باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران قندان، جوانای محترم و ساکو و حواساکوی قندی بابوش، زنده و سربلند باشین. خب خواستم یک نوار کنم. چی بارو گفت زنم؟ تئوری نیست ده، تئوری نیست. باید تئوری بینیم با گفت زنم. نه که من به تئوری گفت زنم. خدا نگهبانتون باشه. ما حاضر رایم پشت اکران. فقط برادران من، هم کسبای من یک تا بلوگر هستی باور که همی قگب شزنم میگم چقدر شو آخه دلی خود دیا نوار که گپ هنو میگیره. بابا میگم من گناه تا گم میزنم نمیدونم را کی ای سیستم چی مونده همی گناه کوبی مونده چی مونده. آخه میگم گوش که خیر ما بابایم خیر یگم گناه هم کنیم خیر آخه یگم چیان که تا باید بروری گپ زنی در همینجا. فکر میکنم که باید نمیتونه همی رولی کردن نمیتونی تو. یا که تو فقط هم خیلی بلوگر است که تو گوشات هم خیلی صرفا گوشک بلوگر صرفا گوشک هم هستن. گوش میکنه اولی من گوش کسی تو درباره تو میگم به همین گوش میکنم. ممکن منم پادشاه کردگی باشه باید برای که رولی که ما برومد اولی 10 minut نشیده اولی پراسموتر گفتنش در او سر میکنم میبرش در او سر میکنه یکی اودالیش نکنن این رولی که گفته ها و بوشه اینا ما هیچ شتم رولی کیسن تو نمیتون رولی کرد. تو فقط باید بدزی رولی کارو بدزی و بمونی و بعد خودت راحت کنی و ختم بخیر چی گپ زنو خی و شوگی امر نشوا گناه میکنی فقط خای بیا یک خای پواد میکنم ها. این بلوگر خیلی فهمیدین کیه یکی دامی برادر قندم دامی رمضان جان روز رمضانه که ما شریف رمضانه وقتی با رمضان نمی خوب در رمضان تولد شدگی رمضان رو موندیان رولیکا خوب میکنی بود رولیکا بابا تا ندز شو میدزی آدم من خیپواد میکنم در تو میگیری امروز در میگیری بود در رکلام میکنید اویاکاس مسلمه نمیدونم خاطی هم اویاکاس مسلم چه خیلی شما می سوز گرفتین ما احسول نگرفتم میگه بابا میگه تو رکلام کردی من رفتم 6 نماز ساعتوش خاطی گفتم وای کنه ابی بسیار اویاکاس خوبه و چیه آخران گفتم چی شد آخی ناشکر امر نشوا این قگاب زم قد تعریف کنم چی شد گفت که هیچ نشد اره دفلیم نشد گفت نگاه میکنم که با رمضان تعریف کسی ستورم معقول نشد وابشه کو ام اویاکاس مسلم کو اویاکاس فخرالدین برادر توجیک هدا زنگ بزنین خیلی ارزونه و خیلی ارزونه که کم ترک همین خمه گپش میزنیم همین اویاکاس مسلم میگه چی شد آخه چی یگم شید نشید میگه چی نشید میگه خیلی یگم سودارم بود متکنه باشه که کارات بود شوا آرنده پلیس قیمت های خدا نگهبانتون باشه. بیا یک حرام خریم گپ زنم داشمو گوشو خیلی چرشیدنه من میگم حرام خریمه یودا حرام خوردم گپ میزنم خیلی پیزور شده است یا میگیرین در میگیرین رکلام میکنین ببرو بمونه گوش کنین چخیل من حرام خوردم من دای دینارم گپ میزنم در قیامت رول کنیگم اینو 6 minut یا بس. خب زنده و سربلند باشین برادران قندم. تماما پروگرام نیست خیلی گپ زنم اگه سر کنم دوره شوفری سر کنم ای دوره جوانی سر کنم وقتی که من حرام خوری کرده بودم کو که تا 35 ساله بودم. شما برادران قندم در 35 سالگیتون چیکار میکنین؟ پشیمان شده بابات نکنه شما او کاری که ما کردم کاری که حرام خوری ما کردم خیلی بفهمم شما را با حرام خوری گفتم خدمت حرام خوری گفتم او کاری که ما کردم هم خیلی کار کنین فهمیدی؟ خب دوره سالی دوره جنگ شهروندی بگم ده جنگ شهروندی بگم
پول من دارم سمنتاوز دیگه زاودا کار نکردم و یکم هفته بعد با ما گذاشتم یا پول من گرفتم یا پرسیب گرفتم در سمنتاوز باستم بعد ای دوشنبه ای همیشه بار میبردم طرف جرگاتو رو لخش بار میبردم برادران قندم چی میبردم موادی اوزوقواری میبردم سوزشواری میبردم خب ماتریالو میبردم برای چی امی مغازین چیزای مغازین دایکو همون چیزا رو میگرفتم میبردم قشلوقای جرگاتول لخش دا قشلوقا رو تقسیم میکردیم کاتشکا قتی علش میکردیم سولای همون جنگو شهروندی بود اکه ای مثال دوشنبه تو لخش و تو جرگاتولا اگر 1000 پست نباشه ای 1000 پست کمتره پست آخی امی هر کس دمید یک خیلی پست را دیدم که قسم نمیخورم رنگ بلوگرو یک چی را پیش خونش هم خونش دلاوی راه کو یک چی را کشیده یا سیما کشیده یک bayrakça مونده در اصولش مونده تریزه قطعی نگاه داره ماشینو کم برده یا که ماشین که اومد نگاه میکرد محکم کردگی میبرومده اونجا چیزی که من میگم که فکت وجود رقم و دلیل مهر پیچات قطعی و بیا قسم نخورم ملائکه بنویسن که پگار جواب دادارم بتون همین قباسش مورا давид омад авқот хурдеса авқот нола даданше мо омадесем бо раҳои хеле каҷмоқаҷа хати омадесем ки чимо накунам ғамо натиям намедонам чи 1000 пост буд охи киям ваё намедонӣ ина нигаҳ ин постшам я буромад эгу ака ҳаққи моро бите гуфт мо гуфтем хеле пост охи ич хеле пост гуфт ки ина хонама ина терезаи хонама ина раҳа рӯз хурӯзи ма амиҷа бите ягум ши хам мерори метиш همون دورو ما بودیم اوز شگر نمیکنیم هم دورو بودیم آهیجه شافیوری هسته و شافیوری هسته تو جرگاتول و لخش رفتن دا چند صد پست بوده نمیدونی پستی حکمتی های پستی مجاهدین های پستی غارتگر های پستی شخصی های پستی یگم آدم های هیچ یا نمیدونی مفروی پلمتی رفتن بگیری خیر رفتیم بورا کالتر ترش بگیرم حرام خری بابا تا در زاپس کنیم بگیریم در خپوات کنیم در رکلام کنیم در بمونه که بابا تا حرام خریش فوش کرد وقتم خیلی بود تو اگر 35 سالگی تا حاضر همون 35 سالگی تا همون وقت مردن هیچی نبودم حاضر علامو میکنه کم از زیق میشم نه ترس نبود الحمدلله حاضر ما هیچ کنه میترسم نو محترمو بنویسیم چیزی مینویسن برادرها بعد بردیم قشلوق ها خیلی تقسیم میکنیم روغن هم داریم کراسین هم داریم سالارکر هم داریم توتای پیچ هم داریم جاروب هم داریم تمام چیز هم اشیای روزگار داریم کاتشکا خطی علش میکنیم پر میشه کاتشکا با لخش رفتیم قشلوق ها 10 روز میگشتیم مردم جرگاتول مردم زوره مردم مهمان نوازه جرگاتول خلق جمعی تاجیک قرغیز الدرشان بسیارش باور که انسان خوبه مردم جرگاتول لخش کو من نغز میبینم ما باور که نان و نمک وای را بسیار خوردگیم انسان های خوبه باور که انسان های خوبه خیلی وقت نرفتم بر لخش رفتیم اگه شما را کدامتون بایاتون باشه در لخش بازار بود یک کنجی بازار داد تیلا بازار بود خیلی نویس کردگی بی تیلا هم وقت خیلی تیلو بسیار ده رنگ شکر میفروشن که هم تیلو هم خیلی رختگی هم خیلی تیلو رختگی هم خیلی سونی سفید کشدگی هم خیلی تپچان کرده سونی سفید کشدگی تیلو کلو هم خیلی تیلو هم خیلی خوکه تیلو رختگی این ایجاد مثلا چند کیلو تیلو رختگی اوجاد تیلو فروشا بود میرفتیم میگفت تیلو میگفت میگیر با مگنیتش میکرد پوفو چاچش میکرد تروزده میکشید و میکرد پول قطعی علش میکرد و خیلی تیلو را خیلی تماشا کردیم اونجا دا با اکه بارامون گرفتیم 15 تن کاتشکا گرفتیم اکه با چیکار میکنیم با بینیم کاتشکا دو جو کردگیم با آدمو را سوار میکنیم پالاتکا تای پالاتکا دا همی کاتشکا یکم لاق پاق داره میپرتویا یونباش میکنه پالاتکا ای بولش میکشم میخواد در اونجا در دورین پالاتکا پولمان دا اومده استیم ای جرگاتول لخش با خیلی گفتیم کسی که میره بیا بگیره بریم
بیایم بریم همون روزا رو ممکن اما آدمایی که از تماشا کردن ممکن شینده باشه ممکن یگام تتما دام ماشین بار کردگی آوردگی باشم حاضر سخن درباره همون برادر میروه باید برادر اومد گفت که اکا گفتم که لا با گفت جبیو با رفتم جبیو گفت با رفتم گفت که اینمی تیلو های اینمی این قدر نه این قدر نه ای کمتر که برام یاد دستم خیلی او همین خیلی شبیه نمیدونم یاد دستم خیلی میشیده همین خیلی کردگی بود همین خیلی چی بوده بانکچای زیلونکوی کلانه کو زیلونکو بودم خیلی بود درش پری تیلو از زیلونکا نبود ولی نمیدونم خیلی بانکچا بوده آخه کی تیلو رو درش نمیدیدی تیلو پرم خیلی داشت ساخت کردگی داشت پول یا ایزالنت کبوت خاطی خیلی محکم کردگی گفت اینم تیلو های همه وزبینه کی هم تیلو وزبینه نمیدونم که نیم کیلو تیلو های هکی چی ما اینجا نمیدونم وزن میشه نکی نمیدونم وزبینه هم که گفت اینم تیلو گفتم تیلو هم گفت تو خریدی گفت نه نخریدم گفت همه گذروندن در کار گذروندن در کار گفتم چیکار گذروندن در کار خیره و بگی در ساعت که بریم اخی من تو وحدت میرم گفتم دوشنبه نمیرم خونم وحدت ده بعد گفت که اکا گفت ما را گفت پراویر که میکنن میگیرن ایرا بعد گفتم که چیکار کنیم اخی پراویر که کنن بگیرن بعد مرام پراویر که میکنن اخو پست داو هست اخی ای تیلو را خیلی میزگرون نمیجدا بعد که خیلی اخی شوفرش خیلی پاپالام بو حرام خور پاپالام میکنه میبرم اخی باید توجیه مردم باید قپو جونشه بقپو باید کوخی پاپالام دا توریش کنه کوخی ما میزگرون پاپالام میگیره بو حرام خورا صرفا گوشک در ابو رولی که قایچی که بگیم شک یا رکلامت گشت بزن بعد برادر گفتم جورا گوش کو بعد گفت که همی گفت میدونی همی تیلو گفت میدونی از چند کسایی گفتم از چند کسایی گفت قریب ایا قشلق آدمای گفتی تیلو کار کردگیم همین را میکنه میبریم دوشنبه دا میبریم میزگرونه شنبه دا میزگرونه اوس ارد میخره ایا خرم توقع نیست هم خیلی گفت هم خیلی سلاب شدم او شدم ولی همو سرمو میگن که قسم بخورن میگم قسم خورسته خدا و رسول و خی دوزخ تا نمیدونه ای قسم گفت خفضمش بوار نکه ماکو بوبوت بوار کرد ما شوخی کرده بودم برای پاپالام ما گفتم که پولی خدم چیزی خدم اولی ناسی میکنه و نمیکنه مولی مردم چیه بابا حرام خور 35 سالگی میدم 35 سالگی بعد جدا گفتم گوش کو همین را گفتم تیلو رو ما یاد دادم بجا میکنم که تو در پیش من باشی وقتی که ایجاد هزارها پست گفتم من میکنم مردن لاد میکنم غلطم کردگیان که همین بیان کوید ناشکری تو نشه هم غلطم کردگیان که پروندنی هم بردنی من نمردم بخی چیکار کنم پروندنی هم بردگیان نه برای چی ترس نیست دیگه ترس رفته نیست ترس مدن نیست علام هست علام میکنه او دیدم برای علام میکنه ترس نیست کی زوری بیو کو زوری بیو همین زوری بیو خیلی پرسپکت می بیو زوری کنی مخی جنگ میکنی یک با یک میبروی گوشتین میگیری رزبار میکنی چی کارو میکنی بیو دا کذا که فقط حجت رقم و مهر و پیچت قطعی مد پرسپکت میری باز نماز خوندم شیخ احمد قطعی اومده می نجدا صحبت کردیم قطعی هر بابات هم خیلی حرم خیلیش گاب زده است شمالی برای پیره های بابا رو تای کردن روش پخته بود میکنی روشش ولی یک دونش سفید نشیده گابزنی شبین چمچق باشه با باباش جیگ نشون میده ولی جیگ کم بگیری ولی خوشش دست حرام خیلی بابا تو برو ورده است در بگیرن رکلامش کنی یکم رکلام بزنه چی مسلمه با اگه کسی مسلم نگیره اگه کسی مسلم هیچ یکم چی نخره ای برادر توجیک بخره نه برس مقایسه کنه برادر توجیک چند قب ارزونه چند قب فقط توجیت رقم و دلیل خطی گمیزر با اگه کسی با زنونه رم دوره زورایا بعد جورا چیزی که هست ما گفتم خدا شاهده در ایدینه و سبیسه در قیامت اینمی گپا قطعی گه میزنم که اینم خیلی شدگی میکو
ролик 14 минут шуда. Ё калташ бигирам. Ба хулоса кирем. Гуфтам кабинда мешини. Я занаки гудак идмеду. Да, кас қариб кабинда мешидани. گفتم تیلو تا بونی میکنی تیلو رو کجا باجو کردم سکمیکه اینم خیلی سکمیکه کماز در این سکمیکه کماز یا بوشلات میگن چی میگه همین یه چیزی غاوسه کو هم خیلی دون اثر داره همین اوستینش کشیدگی اوستین درونش کشیدگی محکم بستگی خیلی رنگ خالتا کردگیم ایجاش خیلی دروندگیم همین یکم پول مال همونجا لغت مینم با یکم میام میبینه بوشلات یک چیزی چرکینه دام چی کشیدگی این کیسوش استفاده میکنه اون را نمیوه با یکم دوزا و غارتگرا بودم خواهینا و همی یکی بیم دبی قاق پدر رو گفتی که بیاد سرشون نگیرم دوزا خی شوفر رو غم دادا بجورا گفتم اینا تیلو من اینجا میمونمش گفتم لغتش کردم گفتم دیدی گفتم اینا نیست همینجا موندمش این همینجا دبشیر رفتیم جورا این پست من میکنه اون پست من میکنه اومدم پست اویگارم یکم در اومدم دا اومده پست اویگار اومده پست یکی شیر محمد نمیدونم چی جدا جورا من نکی جورا شدیم یادم منگلی زد یادم چی کرد با جورا شدیم قطیش نمیدونم دقیقه شیر زد تخلص دیگر هم داشت خیلی شعر حرکت بگوش مردک خوب بوده که گیزلا بود یا وقت چه مجاهد میگیرید یا وقت چه حکومتی میگیرید نمیدونم بگم تو هم گیجایی آخی همین شعره تو مجاهدی آخی ناشیدی کار تسبیح زده ایستی میبینی تلخه کفش بگم مجاهد باشه یا کی تو حکومتی باشه کی باشه همین شعر اویگارد پاس داشتی که من الان شوفیرم که گرفتی ترسوندیم که الان شوفیرم اگر زنده و سلامت باشه تماس برو صحبت کنه اگر زنده و سلامت باشه خیر روزا بگذشته شعر بیا اوشا نگو که شعری کی میگفت اوشا نگو که الان بابا الان باید پولماریست اومده که او تگی شده یک چی داشتی که خیلی شعری یک ماسکه دامی سرش میکشه رنگ شیره وای مرا ترسون که مرا با کم تر خیپاواتش کردم با جوره شدیم خیلی موقتی و شوخی دارم و دارم حساب کتاب دارم میام که همه را خطور کردیم لات کردیم همی کیره همی صاحب تیلو هم غلطش کرده که باور کد همی عجایب بده همی قریب مرده نه همی کشته در بالا بروده خدا بدن گفته که تپاعت بچه یوش توی در کابین میشینید یا مسویده در کابین شنون دیان ایرا گفتن بالا بروردیان خیلی رازبور کرده که تو چی میشید در جوخ مولی هم مسوید بشینه یا کمپیر بشینه خیلی چی با اومدم همی خیلی بعد اومدن جای گفتن بفرن درفشه گفتن من برودی کی برود در کپیتور سازه با ما های کردم اومده خیلی پاس ماست که آدم پودم پره اومدیم کالتاترش بگیرم وعدت پیش هیکلی وچه کلونی هیکلی مادر غرد رازورد کردم بفره اوش میفره یکم سمتیا خیلی چیه بفره بچه بره که من همجا میرم خونم گگارینده تو میخره میره یکم سمتیا هم خیلی دکیسم میکنی آخرش نمیتی آخر خیلی باید بیچاره چیش میگو خیلی دودگیش میتی آخرش میگو ندارم میگم بره خیلی هم کار بود نمیدونم حرام خوردیم کردیم با ایخون برو مده یا تا اومده لرزه سه گفت که اکا گفتم تیلو او تیلو ده همونجا ایکو یعنی نمیدونم مرا لات کردن کابین فرودن کابین تماشا کوفتن جزیر کردم میام کابین احوال بود میام میرم همین دست همین باور کردم ترسیدم ده گفتم که این امانت های گفتم این اگر گرفته باشن چی میشه همین دست سخیدم گفتم هست قفیدم شو گفتم یا خیپاوات کنم ده راست گفتم تیلو رو خودت نگرفته گفت من نگرفتم تیلو را تو کی درم گفت خیلی هم پوریم پایویگ بود چی بود نمیدونم که درم نه افتام درم دادم خود درم نه گرفتی همش نباشه تمام بعد تمام خودی غمم نته گفتم خیلی تیلو پیلوت گفتم بی خرید میکشتم من با چی تیلو گفتیسی درم دادم کابین داو خایب کیسم دا
این هم وقت بلوگر بشیدم زور بشیده که بعد در پوشیدم گفتم خیلی جورم رفتم گفت اکا گفت ما چیکار من گفتم چیکار میکنی تو اوخی چیکار کنم من پیلوتا گرفتم وای کردم اوخی میره برند میره خیلی من بیا یا خونگاه دورم اوخی خیلی میره بیا بره خیلی خونه من گفت نه من میرم که تیلور گفت خیلی شید با خدا گفت کاری خوب نشید کاری خوب نشیم تو زنده ای من زنده ایم شید تیلو یاف میشه برات بگو شون که تیلو نیست تیلو رو دزدیدن تیلو رو گرفتن در راه گفتم من خیلی گفتم تیلو دیگه بجوای بابا حرام خرایم چی بگم موزیره صرفگوشک هم خیلی دیگه داره علم خیلی دیگه داره که اوزی بابا کو تیلو رو چیکار کرده تیلو را ندادمش запись کن همین قش запись کن بس نیست запись کن بوکی بابا حرام خود تیلو مرده کنه داده ایسش запись نکن برور عادل اختار رولیگ نمیکنه تاریخ بابا اگر حرام خور میشید هم خیلی کار باری ما هم خیلی نوترسی مده هم خیلی چی مده کو هم خیلی خیپواد میکردن همین مردک رفته ایسا بود یکی امام ایگه پا خدای مهربان شاهده ملائکه ها نویسنده ایستن چیکار کرد بابا گشته تیلو را گرفتم فرامدم گفتم من برادری قندم و قندم گفتم من برادر گفتم اینا تیلو گفتم همه آدمایی که همین تیلو را ساق سلامت گذارونیم ایشت تو میدونید توکل به خدا سلام ما را به همه برسون اگر شما نوار ما را شنیده باشین همو تیلوی شما را ایلخش سال دوره جنگ های شهروندی پولمن قطی ما گذراندگی ساق سلامت آوردگی خدای مهربان شاهده در همین کراسینکا در دست همین امانت دادگی بودم اوز شانه میدونم اگر شما زنده و سلامت باشید درباره همین کمینتر بنویسین به من یا که نامبرای بابا 901 04 31 75 برای تماس دکی تیلو را ما ساق سلامت ایلخش همین خیلی لط خورده همین خیلی وای شده همین خیلی عذاب کشیده آوردگی در کراسینکا ما دادگی هم ما بودو فریم نکرده باشه شما را که راه ده گرفته باشم ساق سلامت رساندگی من تیلو اینو چند که فضبیم بود فهمیده بسیاری کارو آشکار میشه باباتون در دوره جنگو شهروندی در 35 سالگیش که مردم به خیرش تماما نمیرسید انم خیلی ما امانت دار بودیم زنده و سربلند باشین این بود یکی از روزهایی که ما در همون دوره بار میبردم و بار میوردم این میره یگام کس باشه همون وقت هم باشه بسیار آدم قریب 30-40-50 کس بودم اونجا یگام تای شما بخیال تونسته هم کار پولمن بود اوی گرم داد خیلی وقت کاشید با آوردن کراسینکا در فرو آوردم کچکا آورده بودم ایسو زنده و سربلند باشین رولیک 23 مینوت شد خدا نگهبانتون باشه یک رکلامچه دیگه میگم برای همه گرانیسه رفتن خیلی که وظیفه بلوگر همیه نه رمضان جان قندی من رکلام میکنه گرانیسه من بابای حاجی ماشیناشون ماشین خوبه ماشین نوه ماشین بهترینه گرانیسه قزاقستان میبره مردم حاجی را مراجعت کنیم نمره قطعی انشالله اینامی بابا گفت زنین انشالله به امر خدا یکم چی شما زنده باشه